با سلام خدمت همراهان کوکستان. منطقه که امروز برای شکار سنگ اومدیم منطقه سنگ‌های بیکربناتی است. در این مناطق باید انتظار کلاسترهای کلسیتی داشته باشیم و تیکه‌های کوچیک عقیق و یا ژیپس. منطقه رو میخوام بریم امروز برای جستجو. منطقه بکر و صعب العبوری بوده. اینجا عبور و مرور در این منطقه کم هستش. اول کاری که هر طبیعتگردی معمولا داروهای گیاهی رو بشناسه براش خوبه. به اینا پونه کویه. بیم بگیرم اونجا پونه کوی همون نعنا هستش. خب بریم سمت جلوتر. امروز آقا مهران و آقا رضا ما رو همراهی میکنن که جلو حرکت کردن. منطقه رو باید ادامه بدیم تا با کوهایی که بیکربنات تقریبا خالصتری دارن برسیم. اینا کلا پونه کویه. بیاین اینجا یه چشمه از وسط ریشه های پونه. تراوش آب از وسط این لایه های کربناته. خب بریم جلوتر. این سنگ هایی که گفتیم کربناته بیان جلوتر عمو جان. اینا هستش سنگ کربنات کلسیم یا همون سنگ پای آهک. این سنگ برای تراش سنگ های ساختمانی هم استفاده میشه. اینا سنگ های کربنات هستش. هم برای ساختمون استفاده میشه هم برای آهک. 4 ساعت در دمای 1700 درجه قرار بگیره تبدیل به سنگ آهک خواهد شد. حالا دوستان دیگه اینا رو بدونید یه اسپند هستش. سپنج همونه که دود میکنن این پوتشه. یه طبیعتگرد خوب معمولا باید اینا رو بدونه تا در مواردی که خواسته باشه ازش استفاده کنه. این پوته بیان جلوتر. بیان جلوتر عمو جان. این هست زلوار یا زرشک کوهی. این قرمز میشه هنوز فصلش نشده. زلوار یا زرشک کوهی. این طبیعتش سرد است برای کبد خوبه. پاک کننده کبده. ماه بهار هستش هنوز تو رودا اینجا آب میره. آقا رضا و آقا مهران هم امروز ما رو همراهی میکنن. جلوتر حرکت کردن. آقا رضا تخصص خاصی تو عسل کوهی دارن. پیدا کردن لونه‌های زنبور کوهی. این کوه رو بگیر عمو جان. یه سازه سر اون کوه هستش. ارتفاعات بسیار بلند. یه سازه هستش. دیواراش دیده میشه. احتمالا مال قدیمی های خودمون بوده که اینجا زندگی میکردن. تقریبا 500 تا 1 کیلومتر دیده شد. خب رگه های کلسیتی هستش. در این مناطق هنوز کلسیت به صورت رگه‌ای هستش و به صورت کلاستر یا همون بلوربندی نشده. سبکای بلوربندی کلسیت هم زیاد است. انواع سبکای بلوربندی رو داره و اگر تو مسیر رو حرکت کنیم بهتر خواهد بود. اون درخت هم همون جان. حالا دیگه چیزی که برای گفتن زیاد نیست. سنجیت کویه. نوع سنجیت کویی معمولا از سنجیت های کاشت ما دست کاشته تو برای اقتصادی کوچیکتر هستش. مثل بنه هستش تقریبا. بنه پسته کویه که کوچیکتر هستش از پسته هایی که به صورت اقتصادی کاشت میشن. اینا لایه های رسوبی هن که چین خوردن. چین خوردگی باعث شده این لایه های رسوبی این حالت.
رسوبات معمولا اینطوری هم بر اثر فرآیند کوهزایی در یه منطقه به این سمت بارگذاری الان اینجوری بوده، ولی بر اثر چین خوردگی به این سمت در اومدن. همین چین خوردگی یکی از عوامل پیدایش کوه ها است. این رگ‌ها کلسیتن، اینا سیلیسی نیستن. درجه سختی 4 با نوک کلنگ به راحتی خط برمیدارن. دیده میشه؟ اینا رگ‌های کلسیتن، هنوز به صورت بلوربندی در نیومده. جاهایی که بلوربندی ها معمولا به صورت بلور هستش باید فضای بیشتری در دو طرف سنگ ایجاد شده باشه. یه فضای خالی تقریبا از 30 سان بیشتر که کلسیت به راحتی بتونه بلوربندی کنه. معمولا در این چون سبک بلوربندی کلسیت زیاده هستش، گل کلمی هم در این مناطق یافت میشه. اگر جای مستعد باشه برای رسوب گذاری، رسوبات کربناته، معمولا گل کلمی هم یافت میشه که داخل غارها یکی از پیدایش همین گل کلمی داخل غارها همین رسوبات کربنات هستش. مسیر رو ادامه بدیم. حالا شما هم اینجا آمرانید نگاهی بنداز ببین سنگی چیزی مد نظر هست که رضا شما که تخصص زیادی داخل برای پیدا کردن در این زنبور، ببینید اینجا زنبوری چیزی هم هستش که همینجوری که مسیر رو ادامه میدیم ببینید زنبوری چیزی هم هستش که اصل کوهی بخوریم آرزا یا نه. مسیر رو ادامه بدیم به سمت بالا. من منظورم اون کوههای بلند هستش. اگه که دوربین رو بگیریم اون سمت همو جان، منظور من این سبک کوه هستش که کلا جنس کربناته دارن و تیکه نیست. اگر درون اینا شکاف‌های ایجاد شده باشه معمولا مستعدن برای انواع سبک‌های بلوربندی کلسیت. احتمال تیکه عقیق هم پیدا کردن در این مکان‌ها هستش که به صورت توپی وسط اینا رسوبات سیلیسی قرار بگیره و بعداً دچار دگرگونی بشه و تبدیل به توپی‌های عقیق بشه. خب از همین تو مسیر رود اگر بریم بهتر خواهد بود. بیاین اینجا داخل اینا رو بگین. اینا قورباغه، قورباغه موجود دوزیسته. اول به صورت مثل ماهی هستش. صبر کن ببینم 1 کیلو میشه گرفت. خب هنوز از دستم در رفت. یه قورباغه اگر بتونیم، اینا موجودات دوزیستن. زیست اولشون تو آبه. خیلی سریعن. بادم در رفتن. سرعتشون زیاده. بازم همو در رفت. یه ماهی بتونیم از اینجا. خب اگه بالاتر چی شد اینجا رو که دیگه کلا گلالوده شد. خب بیاین اینجا محیط فرارشون کوچیک‌تره و کاملا دیده میشن. 1 کیلو بگیریم عمو جان. دیده میشه این قورباغه است. این بعدن کلا این دم خواهد افتاد. اینا موجودات دوزیستن. یه زیست اولشون تو آبه. خب شما چیزی پیدا نکردین؟
وجود این رنگ، بیان اینجا، وجود این رنگ در رسوباتی که آب همراهشه نشون دهنده اکسید آهنه. جای در این منطقه اکسید آهن وجود داره، اکسید آهن ستایی Fe2O3 قرمز رنگه. این هم رگه کلسیته، این سیلیس نیست، این کلسیته. خب رسوبات که تشکیل شدن، پس باید جای بریم که حالت شکافا، حالت امتدادش بیشتر باشه. اینجا هنوز سنگا شکافی نداره. بیاین بالاتر همو جان، مسیر رو ادامه بدیم. این سنگای رسوبی هستش. از کجا؟ دیگه سنگای رسوبی دوستان خودشون دیگه الان واردن. سنگای رسوبی به صورت تیغه‌ای میشکنن، به صورت لایه رو همن رسوبات. بعد بر اثر چین خوردگی تبدیل به، یا مثلا از اینجوری که رسوب گذاری شده، چین خوردگی باعث شده که همین فرآیند کوهزایی رخ بده و رسوبات این سمت شکل بگیرن، دیده بشن. خب آقا رضا شما نیستین، زنبوری پیدا نکردین؟ هیچی کناری آبای زنبوری نیست. حالا اینم بگید دیگه، اینا که برای همه دوستان توضیح دادیم مسائل چی. این درخت بنه است. بنه همون پسته کوهی هستش. این درخت بنه است. خب بریم سمت جلوتر. حرکت آب از این سمت، پس خاکای یا اکسید آهن از این لایه ها دارن میان. بیاین اینجا همونجا، این نشون میده اینجا اکسید آهن یا دیده میشه مثل زنگ زدگیه. فکر میکنی آهن زیر زمین بوده زنگ زده. اینجا هم هستش. خاک حالت زنگ زدگی داره، دیده میشه. فکر میکنی خاک زنگ زده، این اکسید آهنه. اگه مسیر رو از داخل این آبراه ادامه بدیم فکر کنم بهتر باشه. این همون سنجیت، درخت سنجیت که گفتم. این سنجیت کوهی است، سنجیتاش کوچیکه، هنوز فصل گلدهیش هست ولی کوچیکن. مسیر رو ادامه بدیم عمو جان. باید برسیم عمو جان پای اون کوه. من نظرم به پای کوه ها هستش. میدونم اینجا تشکیل نشده چون اینجا اصلا تیکه های سنگن. باید جای باشه که سنگ ها یک دست شده باشه. ماشاءالله چه درخت سنجیت اینجا سبز شده. به خاطر حرکتمون هم سریع به سمت جلو هستش که سریعتر برسیم و وقت فیلم گرفته نشه. وقت فیلم اگرم گرفته بشه با همین توضیحات دید میشه اومد بالا. ما از همین داخل آبراه بیان بهتره. بیاین اینجا یک جا تیکه سنگ کلسیت تشکیل شده. این بلور کلسیته ولی این تیکه سنگ هنوز مستعد نیست. اونقدی بزرگ نیست که بتونه داخلش بلورای خوبی شکل بگیره. حفره اونقدی بزرگ نبوده. رو زمین پر سنگای کربنات است. دیگه هر چی شو حجم اینا بیشتر شد. تیکه های بزرگتر.
این خاک امو چیه؟ خب به اینجا این یه لایه تشکیل شده اینجا به نام خاک پایه سیمان هستش. رنگ سیمان به خاطر این سبزی ایناست. جا صبر کن، به اینجا بهتر، اینجا نگاه، به اینجا این خاک است، فکر میکنی سنگ نیست، این خاکه، خاک مارون بهش میگن، خاکی که پای سیمان سبز هستش. مسیر رو عمو جان ادامه بدیم که وقت فیلم زیاد گرفته نشه و بتونیم به مقصدی برسیم. خب مسیر رو ادامه بدیم در این آبراه تا برسیم به جایی که سنگای کربناته یک الان دیگه تیکه ها بزرگ شده، هر تیکه حدود 1 تن 500 1 تن بزرگ داره، تیکه های بزرگتر داره. منم اگر بیام همونجا اون سمت بالاتر که بهتر خواهد بود، از آبراه بیام بیرون، نفس آدم تو آبراه میگیره، رطوبت زیاده. آرزان مسیر تون ادامه میدن. صخره رو داشته باشم اونجا، چه صخره قشنگی. این مناطق معمولا تو این شکافای سنگای کربناته معمولا زنبورا جا میگیرن، زنبور وحشی. آره آجره. اینجا تمدن چیزی احتمالاً تو قدیما، چون جایش خیلی سرپناه بوده، جای مخفی بوده، احتمالاً تمدن چیزی اینجا بوده، چون این آجره، این آجره، این روتایل بزنه دیگه خلاص. زیست سنگا رو هیچ وقت دوستان خب اینجوری مثلا برمیدارن بدون توجه بر ندارن سنگو. این روتایل زرده، این روتایل زهر برابر با عقرب داره، نکشینش، ولش کنین بره. خب اینجا احتمالاً قدیما محل سکونتی چیزی بوده، چون بر اثر فرسایش مشخص این گوشه کنارا که دیوارای چیهای زدن از خاک بیرون. خیلی رطوبت هوا زیاد شده، منم سرنفس میزنم عمو جان. این نظر من بینه که اینجا دیواره یا برای سد بستن. خب اینا دیگه این صخره رو بگیر، این صخره کلا جنسش کربنات هستی، جنسایی که بیکربنات دارن که همون سنگای ساختمونی. اینا اگر وسط اینا جای خلل و فرج بزرگ ایجاد بشه، معمولا کلسیتا رسوب گذاری به صورت بلوربندی و انواع سبکای بلوربندی که در کلسیت هست که زیاد هم هستش، گل کلمی به صورت منشوری و انواع سبکای بلوربندی در کوارتز که زیاده. بیشترین سبک بلوربندی در بین سنگ ها مال کلسیت است، معذرت، مال کلسیته. هوا هم گرم شده عمو جان، رطوبت هم زیاد، حالت بخار گرفتگی. میان اینجا حالا دیگه طبیعتگردی اینا رو بدونن. این بهش میگن خرمای چوپونی، یک گل قرمزی هستش، یک شبیه به خرما میوهشه. این میوهشه، نه این میخواد میوه بشه، یک گل قرمز رنگی داره، شبیه، نمیدونم، برای که فکر کنم برای کسایی که مرض قند دارن استفاده میشه. بسیار تلخه. خب وصل کنی، وصل. خب
مسیر رو ادامه میدیم ببینیم میتونیم از این مسیر جایی رو پیدا کنیم که بشه به جایی که سنگ‌ها ترک بیشتری داشته باشن، فاصله بین لایه‌ها زیادتر شده باشه پیدا کنیم. بیاین اینجا. یه آبشار حدوداً 10-12 متری. من احتمال میدم که کوهنوردان اینجا آب جمع شده. اینا یک دست دیگه سنگ کربنات هستش و لایه های سیلیسی با رگای سیلیسی دیده، رگای کلسیتی دیده میشه. اینا رگای کلسیتن، سیلیس نه. یکی هم اومده هم خواسته آبشار رو بالا بره. رسمون رو میبینی؟ بیا اینجا. رو زمین رسمونه قطعش کرده، نتونسته بالا بشه، رسمون رو قطع کرده. رسمون مال کوهنوردیه، قطعش کرده. خب یه لحظه فیلم رو قطع کردیم. دیگه هم درخت انجیر کویه، هنوز انجیراش نرسیده ولی انجیر داره. حالا پای درخت دیگه دیده میشه همونجا. خب چون مسیر آبشار ما نمیتونیم بریم بالا، یکی از این تیغ‌های کناری رو انتخاب میکنیم. از همین تیغ باید همینجا هم داشته باشه، جوری نیست که نداشته باشه. باید همینجا تیکه سنگایی که فاصله بینشون افتاده رسوبات کربنات داشته باشن. آرزا شما نتونستین هنوز پیدا کنین. خب این مسیر رو باید ادامه بدیم. این مسیر رو ادامه بدیم ببینیم. عمو جان شما هم بیاین که، ولی رطوبت هوا خیلی زیاده. او با مشتوا رو گفتم بره سطح بالاتر یه نمای از این صخره بگیریم. از این صخره نمیشه، ما نمیتونیم بدون تجهیزات بریم بالا. پس این مسیر رو ادامه دادیم که راحت تر هستش و بتونیم اینجا. احتمالا اینجا سنگا ترک چیزی خواهند داشت که رسوبات باشه و تشکیل شده باشه. حالا من تیکه پیدا کردم که نشون دهنده یک تیکه بلور کلسیت هستش. رو زمین هستش، باید از جای اینا ریخته شده باشه این بلورای کلسیت. یه تیکه دیگه و رو سنگا که دیده میشه. داخل این شکافا رو همون نگاه کن. اینا معمولا محل پیدایش اون کلاسترهای کلسیت هستش. صورت تخته‌ای بزرگ وسط این سنگا تشکیل میشن. 2 تا من پیدا کردم همونجا. اینا بلور کلسیت دیده میشه. خب معمولا بیشتر مناطق ایران این کوه رو دارن، کوه کربناته. هم خسته شده دیگه. خب بیاین اینجا. اینجا نو در حال شکل گرفتنه. رسوبات دیده میشن به صورت سوزن. دیده میشه همو جان. خب اگه بتونیم یه جایی پیدا کنیم که شکاف عریض‌تری باشه، این والله اینجا رو سنگا تشکیل شده بلورا. خب بیا اینجا هستش همو جان، بیا اینجا هستش. بیا اینجا تشکیل شده کاملا مشخص. بیاین شما بالا، منطقه صعب العبوره برای ما. اینا بلورن. حالا اونجا سایه افتاد، اینا بلوره نه؟ دیده میشه شفافیتش. خب از اینجا هم بگیر که اینجا دیگه شفافتر دیده میشه، نور خورشید افتاده روش. وقتی شما فیلم میگیرین، من این تیکه رو برم اینجا شکاف زیاد داره بین سنگ‌ها، احتمالش هست که اینجا بهتر تشکیل شده باشه.
خب آمشتبا فیلم قطع کردن تا این مسیر خودشون برن جلوتر و ادامه بدیم. آقا رضا هم همراه ما شدن تقریبا تا جستجو یه شکاف بتونیم درز بین سنگا پیدا کنیم که رسوب گل اینجا مستعد برای این کارن. یعنی درزا رو بگیر هر کدوم 30 سانت 20 سانت 30 سانت پهنا گرفته باشه معمولا اونجا بلوربندی صورت گرفته. هوا شرجی شده از بس رطوبت زیاده. رو همین کنار این دردا باید نگاه کنیم. ما که به بالا کوه رسیدیم الان اینجا باید دیگه درزی سنگا ببینیم. خوب نگاه کنیم که بتونیم پیداش کنیم. یک رگه کلسیته بلوربندی. خب آردا میگن که بالاتر هستی شکاف سنگا. خب اینجا هستیش، بیان اینجا. اگه بتونین همونجا اینجا تیکه هستیش رو زمین که جدا شده از بغل و اونجا کاغارزا هستیش شکاف بیشتر هستیش. خب یه تیکه اینجا پیدا شد. بیان اینجا همونجا بلورا دیده میشه. خب اینا بلورای کلسیتی هستن. یه عده جای آدمی حوالی جدا شد که نزدیک هستش یا وسط هر جایی که شکاف‌های سنگا بیشتر باشه اینا معمولا تشکیلشون بهتر هستش. خب بیان اینجا دیگه. اینجا تشکیل شده اونجا. بیان اینجا تشکیل شده کاملا قشنگ و زیبا. یه تار عنکبوت هم. چه تار عنکبوت بزرگی دیده میشه. بلورا کلسیت روش گل لای دارن. خب این بالا هم هستش همو جان. میتونین این بالا رو هم بریم ببینیم. بیاین اینجا. همو جان این بهترش خواهد بود. این افتاده دیگه خودش. بیاین دیده میشه همو جان. این از همونجا افتاده رو سنگ افتاده. اینا شفافن. حالا یه دونه ما دیده میشه که شفافه. گلولای داره روش. خب همینجا بذاریم. حالا یکی لازمش شد داره خوش برداره. ما از وسیله نقلیه‌مون دور شدیم. این تیکه رو میتونین از اونجا تار عنکبوت. خب از اینجا و بعد دیگه تشکیل شده چون اینجا با خلل و فرجا و درزا خیلی عریضن. از اینجا و بعد کوه کلا از این لایه ها خواهد داشت. هر جایی رو جستجو کنین تقریبا وسط این درزا خواهد بود. خب بالاتر از این رگه بلوربندی کلسیت یه پوته گیاهی ما بهش میگیم گل ارونه، یعنی گل آبی. و اینجا 3 داروی گیاهی توی یه منطقه. گل ارونه برای دم کردش برای شکم درد خود. اینا انجیر کوی. بیان حالا نزدیکتر. انجیرهای کوی معمولا کوچیک‌ترن. این شیره انجیر رو میبینین همون که از اینجا اومد بیرون. خب یک افرادی که این زیگیلا رو دست سبز میشه جا باز میکنه زیگیلا قارچی از اون ببرن روش از بین میره. و این یک پوته این دیگه خیلی نمای زیبایی داره دیگه. ایفهمن نگم این از هموناست. اینا بهش میگن خرمای چوبونی. ما بهش میگیم اینا گل در مرحله که میخواد میوه تشکیل بشه. پر طبیعت اینجا خیلی طبیعت بکری هستش. خب ارتفاعات هم بگی که چقدر از این ارتفاع اومدیم بالا برای
کل منطقه الان تقریبا هنوز که ما نصف کوه هم نیومدیم بالا و کل منطقه کلا پایین دیده میشه، ارتفاعی که اومدیم بالا. خب امیدوارم دوستان از شکار امروز و نحوه جستجو در مورد سنگ‌های کلسیته، سنگ‌هایی که جنسشون کلسیته هستش، در بافت‌های کربناته لذت برده باشه.